سلام دوستای عزیزم، بریم که با هم سوسیس فرانکفورتر بزنیم. یه سوسیس فوق‌العاده خوشمزه، خوشبافت و منعطف. فقط با یه دستگاه غذاساز و یه قیف پلاستیکی یه همچین سوسیس فوق‌العاده‌ای درست کنید که ضمانت میدم از لحاظ عطر و طعم و خوشمزگی و از همه مهمتر سلامت نظیرش تو هیچ مغازه‌ای پیدا نمیشه. برای درست کردنش گوشت مرغ چرخ شده رو که میتونه از قسمت سینه، رون و یا ترکیبی از هر دو باشه از 2-3 ساعت قبل داخل فریزر میذاریم تا به حالت نیمه منجمد در بیاد. بعد به همراه سیر که اون هم به حالت نیمه منجمد هست به مدت 30 تا 40 ثانیه با هم میکس میکنیم. بعد از اینکه حالت خمیری شکل پیدا کردن، فسفات کاتری، نمک و نیمی از پوره یخ رو بهش اضافه میکنیم و دوباره به مدت 1 تا 2 دقیقه با هم میکس میکنیم تا به صورت خمیر نرم و سفید رنگی در بیاد. حالا همه مواد پودری رو غیر از نشاسته گندم به ترکیبمون اضافه میکنیم، یعنی ایزوله سویا، گلوتن، شیر خشک شور و ادویه مخصوص سوسیس فرانکفورتر و همچنین بقیه پوره یخ رو و دوباره با هم به مدت 30 تا 40 ثانیه مخلوط میکنیم و حتما وسط تایم میکس کردن یک دور دستگاه رو خاموش، مواد رو دورگیری و زیر رو میکنیم تا همه ترکیبمون به صورت یک دست با هم مخلوط بشن. و برای اینکه ترکیبمون خیلی سفید نباشه و رنگ زیباتری داشته باشه میتونید چند قطره عصاره پاپریکا و اگر دوست داشتین طعم دود به ترکیب اضافه کنید. حالا روغن مایع رو که حتما باید مخصوص پخت و پز باشه و نه روغن سرخ کردنی و حتما از 2-3 ساعت قبل داخل فریزر گذاشته باشیم تا کاملا سرد باشه، به آرومی و در حین میکس کردن بقیه مواد به ترکیبمون اضافه میکنیم و به عنوان آخرین ماده نشاسته گندم رو به ترکیبمون اضافه میکنیم. کمی زیر و رو میکنیم تا در هنگام روشن کردن دستگاه به اطراف پخش نشه و بعد از اضافه کردن نشاسته گندم دیگه ترکیب رو بیشتر از 30 ثانیه مخلوط نمی کنیم، چون نشاسته گندم باعث افزایش دمای ترکیب و پایین اومدن کیفیتش میشه. پس قبل از اضافه کردن نشاسته گندم ترکیبتون کاملا لطیف و یک دست شده باشه تا بعد از اضافه کردن نشاسته احتیاج به مخلوط کردن بیشتر از 30 ثانیه نداشته باشید. حالا دیگه خمیر سوسیس فرانکفورتر ما آماده است. اون رو به یک ظرف دیگه منتقل میکنیم و بعد به ترتیبی که توی ویدیوهای قبل بسیار راجبش صحبت کردیم داخل قیف پلاستیکی میریزیم. باید دقت کنید که تو هر مرحله ریختن خمیر سوسیس داخل قیف هوا و حباب بین لایه ها نمونه. مهمترین مرحله کاور کردن سوسیس ها همین ریختن خمیر سوسیس داخل قیفه، چون اگر بین لایه هاش حباب و هوا بمونه همون حباب ها وارد کاور سوسیس میشه و شکل سوسیس بعد از پخت نازیبا و سوراخدار میشه. پس توی این مرحله دقت کنید و سعی کنید تا جای ممکن قیفتون رو بدون حباب پر کنید و بعد با ضربه زدن، غلتوندن و کوبوندنش روی میز سعی کنید اگر حبابی داخلش مونده اون رو به ذرات کوچیکتر بشکنید تا بعد از پخت سوراخ‌های درشت داخل کاورتون نباشه. بعد همونطور که بارها توی ویدیوهای تولید سوسیس با هم انجام دادیم سر کاور رو 3-4 سانتی متر به بیرون تا کنید، کاور رو کاملا پر کنید تا حد ممکن هواگیری کنید و دو سمتش رو خیلی نرم و بدون فشار بپیچید و با یه نخ محکم و ضخیم ببندید.
میزان فشردگی مواد داخل کاورتون به تعداد لینک هایی بستگی داره که میخواین داشته باشین. اگر تعداد لینک های زیادی میخواین و یا کاور رو با دستگاه پر کردین و طول زیادی داره، بهتره که فقط یک سمت کاور رو گره بزنید و لینک کردن رو از سمتی که گره زدین شروع کنید. سعی کنید اندازه ها یک دست باشه و دقت کنید که همه رو به یک سمت بچرخونید. از کسی بخواین که ابتدای کاور رو نگه داره و بعد از اینکه همه کاور رو لینک کردین، برای فشرده سازی کلی سر و ته کاور رو به سمت‌های مخالف بچرخونید تا میزان فشردگی هر کدوم از لینک ها به حدی باشه که فقط 1 تا 2 میلیمتر با فشار دست فرو بره. بعد اولین و آخرین کوکتل رو دوباره با هم دیگه میپیچیم تا لینک هامون در حین پخت از هم جدا نشن. برای پخت میتونید داخل قابلمه روی گاز با همون نکاتی که توی ویدیوهای قبل گفتیم و یا داخل فر به روش بنماری با دمای 80 تا 85 درجه سانتیگراد حدوداً 1 ساعت بپزید. نکته مهم رسیدن دمای مرکز سوسیس ها به 75 درجه سانتیگراده و بعد از اون یک شوک حرارتی چند ساعتی استراحت داخل یخچال و بعد آماده برش زدن هستن. یعنی نگم براتون از عطر و طعمش واقعا با هیچ سوسیس شرکتی قابل مقایسه نیست و فقط رقیباش بقیه سوسیس کالباساییه که داخل منزل تهیه کردیم. لطفاً دست به کار بشید و این دستورا رو امتحان کنید. بهتون قول میدم دیگه هیچ وقت سوسیس کالباس شرکتی نمیخرید. هم از لحاظ طعم و کیفیت و هم از لحاظ قیمت و مهمتر از همه از لحاظ سلامت اصلاً قابل مقایسه با محصولات شرکتی نیستن. به راحتی میتونید درست کنید، قیمت تمام شده محصول برای خودتون رو محاسبه کنید و 2 تا 3 برابر قیمت تمام شده برای فروش قیمت گذاری کنید و توی منزل به درآمد عالی برسید. چون این محصولات انقدر خوشمزه هستن که قول میدم هر کس یک بار ازش بخوره مشتری همیشگیش میشه. امیدوارم درستش کنید و کلی لذت ببرید و بتونید در جهت سلامت و افزایش کیفیت زندگی قدم‌های مهم بردارید. دوستای عزیزم، اگر ویدیوهای من تا حالا براتون مفید بوده و چیزی ازشون یاد گرفتید، ممنون میشم برای دوستاتون هم بفرستین تا در کنار هم فست فود رو به یه غذای سالم تبدیل کنیم و از خوردنش حسابی لذت ببریم. امیدوارم همیشه شاد باشید و سلامت و در مسیر پیشرفت.